الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه اجمعین. حاضرین و بینندگان و مخلصان و عزیزانی که تعقیب میکردن درس های صفحات ما را، خواستم در این درس چند دعای ویژه، چند دعای مفید، چند دعایی که دفع چند بلا و مصیبت و سحر و جادو ترس را میکنه. دعای حفاظت از نظر، این نظر چشم، سحر و جادو. عزیزان اکثری پرسان میکنه که به خاطر رد جادو، دفع جادو، این دعا را تعقیب کنین، بخوانین و انشاءالله جادوی جادوگر، سحر ساحر، الله متعال و برکت دعا باز رد میشه انشاءالله. کعب الاحبار میفرماید اگر این کلمات را ما نمیخواندم، کعب الاحبار میگه اگر این کلمات را ما نمیخواندم، ذکر نمیکردم و تلفظ نمیکردم، ورد نمیکردم، مر یهود تابع خود میساخت، مر یهود رام خود میساخت، مر یهود استفاده های سو میکرد از آدرس جادو و جادوگری. پس این کلمات را خواندم، الله مرا حفاظت کرد. میگه بنان عزیزانی که خواستن از سحر ساحر، از جادوی جادوگر حفاظت شوین، این دعا را از یاد نبرین. اوی است: اعوذ بوجه الله العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسمائه الحسنى ما علمت منها وما لم اعلم من شر ما خلق و ذرع و برع. این دعا را بخوانین، حفاظت از چشم، مالتان، چشم کسی که نظر داشته باشه، مالتان، جانتان، اولادتان الله محفوظ نگاه میکنه و خودتان. زندگی امروز زن و شوهری و خاندانی، یک اتحاد یک خاندانه را، یک خاندانی ها را، یک خانوادگی ها را یگانه که در بدر کرده سحر و جادو، ملای جادوگر. عزیزان دل، از این آدرس جادوگری و رنج و نزاکت خانه اگر رنج میبرین، این دعا را بخوانین. هیچ کس در سر فامیل شما، در زندگی شما جادو کردن نمیتونه، الله برکت دعا ردش میکنه و حفاظت از نظر بدم الله برکت این دعا میکنه. این دعا را بایدتان بده باشه. یک. دوم، دعا برای ترس در شب. یگام عزیزا در شب بسیار میترسه، اولادانتان میترسه، خودتان میترسین. این را بخوانید. پروردگار از ترس، هیبت، وام و سیاهی لغت کردن شب الله شما رو نگاه میکنه. سیاهی میگیم یک شب میترسه کسی. خالد بن ولید رضی الله عنه از طرف شب میترسید. میگن خالد بن ولید رضی الله عنه از شب میترسید. رسول اسلام باز براش این دعا را یاد داد. این دعا را برش یاد داد که را بخوان از ترس شب، از وام شب، از هیبت شب الله نگاهتان میکنه. پس خالد بن ولید صاحب را خوان. حضرت عایشه رضی الله عنها میگه یک روز خالد بن ولید رضی الله عنه پیش رسول اسلام آمد و با پیغمبر گرامی اسلام گفت که ای رسول اسلام، امین دعا را در 3 بار نرساندم، یعنی 3 دفعه هم نخواندم که تمام ترس و وامی که در شب به من میامد بعد از خواب همیشه الله دفع کرد. برکت همین دعا. حضرت خالد بن ولید صاحب میگه در شب میترسید، رسول الله یک دعا را برش داد که را بخوان دیگه نمیترسید. حضرت عایشه ام المؤمنین رضی الله عنها میگه که خالد بن ولید یک روز بعد آمد یا 2 روز بعد آمد یا چند روز بعد آمد، گفت ای رسول الله صلی الله علیه و آله قربان شم، این دعا را یاد داده که ترسم دمی 2 بار خواندن، در 3م نرسید، گم شد. حالا ما این قدر با اطمینان براتون میگم اگه با شعرم روبرو شم نمیترسم، با شعر درندم روبرو شم نمیترسم. این یک دعا را من خواندم که الله از برکت از مرا ترس و وهم مرا گم کرد. او دعا کدام است؟ ای است: اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من همزات الشیاطین و ان یحضرون. این دعا را بخوانین. در بین سیاهی ها، کونه کندواله، کونه خرابه، در بین جنگل، در بین گیاه ها، پیش حیوانات موذیه، هرچی بخوان این چیز به تو ضرر نمیرسونه، الله حفاظتتان میکنه. اعوذ بوجه الله العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسمائه الحسنى ما علمت منها و ما لم اعلم
من شر ما خلق و ذرأ و برأ. اعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسمائه الحسنى ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق و ذرأ و برأ. اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من همزات الشیاطین و ان يحضرون. اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من همزات الشیاطین و ان يحضرون. درس دوم دیگه درباره خصلت بعضی سوره ها و بعضی آیه های سوره که عقل انسان زیاد میکنه، فهم انسان زیاد میکنه، حافظه انسان زیاد میکنه. قوت حافظه میبخشه براتان، فهم و درک زیاد میکنه. این هم از تجارب و از اقوال و آثار صحابه ثابت است. چه میگه؟ فإن النبی صلی الله علیه و آله کان یاخذ من جبرئیل علیه السلام خمسا رسول الله پنج آیات از حضرت جبرئیل یاد میگرفت، کم کم یاد میگرفت تا که به حافظه بمانه. امام غزالی گفته این حالی اگر خواستی که خوب حفظ و حافظت صحیح شود، اما درس کم کم خوب حفظ بکنی، گفته که من اراد حفظ العلوم کلها، کسی که میخواهد امی علوم و علم هایی که می آموزد حفظ بکند، دقیقها و جلیلها، باریکی و خفی و امراض و نکته های مرموز را اگر یاد بگیره، یعنی خوب فهم داشته باشه در علم، باریک مسئله را یاد بگیره، غمیز سخنهای دینی و علمی را اگر یاد بگیره، فلیکتب فی اناء نظیف، پس نوشته کنه در یک ظرف پاک از اول سوره رحمان. اگر خواستی علوم را خوب حفظ بکنی، مسائل باریکه را بفهمی، مسائل غمیزه را بفهمی، مسائل دقیقه را بفهمی، امام غزالی صاحب میگه در یک کاسه یک قاب یک غوری پاک و نظیف و درست نوشته کو. چرا؟ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان. تا اینجا نوشته کو، تا اینجا از اول سوره رحمان تا اینجا نوشته کو. دوم، لا تحرك لسانك به لتعجل به ان علينا جمعه وقرآنه فاذا قرأنا فاتبع قرآنه ثم ان علينا بيانه. ایرم نوشته کو، این سوره قیامت است. بعد از آن بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، ایرم نوشته بکو. بعد چه کو؟ سرش آب زمزم بنداز و علق علیه ما زمزم، و سرش آب زمزم بیانداز دمی غوری دمی قاب، بازی تو محو کو. نوشتاریشه که نوشته کردی به توسط آب محو بکن. واسقی لی ولدک، باز در بچه و در فرزند که شاگرد و متعلم مکتب و مدرسه و طب و دین است برش بنوشان، یا به کسی بنوشان که میخواه که حافظش زیادتر شود، قرآن را حفظ کند. با چه میکنه؟ یحفظ کل ما یسمع و ما یرا ببرکت الآیت الشریفه. پس چه میکنه؟ پس بگو حفظ
در حفظش میمانه. هر آنچه که میشنوه، هر آنچه که از استاد از صنف میشنوه همه در حافظه میمانه و هر آن چیزی که روایت میکنه در اینجا برکت آیه شریفه حفظ و حافظش درک میکنه. و هی من المجربات، جمله مجربات هم است، تجربه بکنید. کار آسان دی است، مصرف ندارد. امروز امی عوامل و چیزهایی که حافظه ها را بوده او بسیار زیاد شده. تقریبا 22 چیز که حافظه را از بین میبره علما نوشته کرده. اونمو چیزها زیاد شده، حافظه کلگی ما خراب است، یاد ما نمیمانه. اینمی از جمله مجربات است کار بکنید. دوم، حضرت کلبی گفته کان لی ولد لا یحفظ القرآن العظیم. ما یک بچه داشتم میگه قرآن حفظ کرده نمیتونست، سالها میزد قرآن حفظ نمیکرد. و کل ما قرأ شیئا نسیه، هر وقتی که یک چیزم قرائت میکرد پس یادش میرفت. من میگه در خواب خود دیدم، پدر میگه در خواب دیدم یک کسی به من میگه اکتب فی اینا، نوشته کو در یک ظرف الرحمن علم القرآن. یکی پیش شما خواندیم امیر رحمان شریف نوشته بکن. امی آیه هایی که خواندیم از سوره قیامت این امینا رو نوشته کو. وقتی که نوشته کردی و این را به بچه به آب زمزم ظرفش آب بنداز مخلوط کو، نوشته که آب گد شود و به بچه بنوشان و بچه بخورد، با چه میشه؟ یحفظ القرآن العظیم، باز قرآن کریم حفظ میکنه، خواندگیش به یادش میمانه. ففعلتو، این پدر بزرگوار میگه در عالم خوابی راهنمایی شد، من می کار کردم. فحفظ کل ما سمع، پس حفظ کرد هر آن چیزی که میشونید به حافظش میمون، هر آن چیزی که میشونید به حافظش میمون و در ذهنش میمون. بنان اینی جمله است که حافظه فهم و مدرکه را قوی میسازه. و در یک حدیث دیگه هم سلمان فارسی روایت کرده از انه قال من كتب آیت الکرسی بزعفران 7 مرات، کسی که آیت الکرسی را 7 دفعه به زعفران نوشته کنه، با مشک و با اینا، پس او را به زبان بلیسه، هیچ چیز از یادش نمیره. به زبان بازم را نم کرده، رطوبت شوه، بنوشد و بخورد، هیچ چیز یادش نمیره، حافظه را قوی میسازه.